درود دوستان نازنینم، به کانال قلاب بافی خودتون خیلی خوش اومدین. من مجده هستم، مربی قلاب بافی و چند سالی هست که در زمینه بافت کیف فعالیت میکنم. توی این پست آموزشی میخوایم با هم این کیف خوشگل و ترند رافیا رو ببافیم. یک بافت ساده و راحت. دوستانی هم که مبتدی هستن میتونن این کیف خوشگل رو ببافن. لوازمی که برای بافت این کیف و مقدار نخی که لازم داریم رو توی دیسکریپشن براتون مینویسم، حتما اونجا رو بخونین. این کیف‌ها اصولاً آسترکشی ندارن و داخلشون یک مینی بگ چرم استفاده میشه، ولی اگر شما دوست داشته باشین و خوشتون بیاد میتونید یک کیف بافتنی هم ببافین و برای داخلش استفاده کنین. اگر مایل باشین که آموزش اون کیف رو هم داشته باشین میتونید توی کامنت ها بهم بگین که من آموزشش رو ضبط کنم و کلاً کیفتون حالت بافت رو داشته باشه. برای بافت این کیف من 40 تا زنجیره زدم. تعداد زنجیره ها کاملا سلیقه‌ایه. شما میتونید بیشتر و کمتر هم زنجیره بزنید. اگر بیشتر زنجیره بزنید قطعا کیفتون بزرگتر بشه. مثلا میتونید تا 48 زنجیره هم بزنید. اگر بخواید کیفتون از این اندازه کیف من کوچیک‌تر بشه میتونید 35 تا زنجیره بزنید. خب هر تعداد زنجیره‌ای که زدیم ما 5 تا زنجیره بیشتر میزنیم. یعنی 45 زنجیره من میزنم. خب 40 تا رو که زدم 5 تا زنجیره هم اضافه میکنم. 1 2 3 4 و 5. اگر مثلا 35 تا شما زنجیره زدین 5 تا بیشتر زنجیره بزنید، در مجموع میشه 40 تا. خب حالا از قسمت انتها ما میشماریم 1 2 3 4 5 تا زنجیره رو جدا میکنیم، میایم اینجا روی زنجیره ششم، یعنی از این قسمت که میشماریم روی زنجیره ششم 1 2 3 4 5 6 اینجا یه دونه پای بلند میبافیم. یعنی بافت ما از این 5 تا زنجیره‌ای که زدیم 3 تاش میشه یه دونه پای بلند، 3 تا زنجیره میشه یک پای بلند. حد فاصله پای بلند ها اونم یک زنجیره است. خب و از این قسمت یک زنجیره اضافه تر زدیم، یعنی در کل 5 زنجیره زدیم که میخوایم کار رو بچرخونیم. از اینجا یک زنجیره اضافه رو داشته باشیم. حالا یک زنجیره میزنیم، حد فاصله پایه هامون یه دونه زنجیره است. بافت پایه هامون هم فقط پای بلنده. اینجا یه دونه پای بلند بافتیم، یه خونه رها میکنیم، یه خونه میایم جلوتر، یه دونه پای بلند دوباره از این قسمت میبافیم به این صورت. دوباره یک زنجیره، یه خونه رها میکنیم، یه خونه میایم جلوتر، یه دونه پایه بلند، دوباره یک زنجیره. ببینید این پایه هستش که ما داخلش بافت زدیم. پایه بعدیش رو نمی بافیم، میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند می بافیم. ببینید بافت ما به این صورت میشه. خب روی همه پایه ها به این صورت بافت میزنیم. من رسیدم به قسمت انتهای بافت. این خونه رو رها میکنم، میام اینجا پای بلندم رو می بافم. از این قسمت گوشه ما بافتمون باید طوری باشه که وقتی میخوایم اون قسمت چرم رو وصل کنیم بتونیم این کار رو انجام بدیم. پس میایم از این قسمت گوشه 3 تا پایه بلند داخل یک پایه میبافیم. یک پایه رو من بافتم، 2 تا پایه دیگه اینجا میبافم. حد فاصله پایه هامون چیزی نیست، یعنی زنجیره لازم نیست که ما برای این پایه ها بزنیم. یک پایه بلند رو بافتیم، 2 تا پایه بلند دیگه هم دقیق کنار همین میبافیم به این صورت. خب الان 3 تا پایه بلند رو کنار هم بافتیم، هیچ زنجیره‌ای هم بینش نداره. الان می‌خوایم از این طرف بافت رو شروع کنیم. پس یک زنجیرمون رو میزنیم. ببینید الان پایه‌ای که می‌خوایم روش ببافیم این پایه هست. زمانی که کار رو ما میچرخونیم به این صورت، میایم اینجا این 2 تا نخی که اینجا داریم قلاب رو میبریم اینجا و پایه بلندمون رو از این قسمت میبافیم. یک زنجیره، دوباره نکنید این پایه بلندی که از این طرف بافت زدیم یکی هم دقیق از این طرف بافت میزنیم، یعنی قرینه هم باید بشن به این صورت. دوباره یک زنجیره، این خونه رها میشه، میایم اینجا که پایه بلند بافتیم از این رج دقیق از قسمت بالاش یه دونه پایه بلند میبافیم. شروع بافت ما به همین صورته و کفی کیف ما کلا همینه.
نکنید ما از قسمت گوشه ها 3 تا پایه رو کنار هم بافتیم که هم بافتمون حالت بگیره به سمت بالا بیاد، هم این 3 تا پایه زمانی که میخوایم اون تکه چرم رو روش بدوزیم این کمکمون میکنه پایه ها منسجمه به هم نزدیکه و دوختن چرم این قسمت برامون راحت تر میشه. دوباره یک زنجیره روی این پایه، یه دونه پایه بلند. این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به سر رج. من الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید این 2 تا پایه که روبروی هم هستن رو بافتیم، رسیدیم به شروع بافتمون که با زنجیره بوده. ما اینجا این زنجیره 1 پایه حساب میشه، 2 تا دیگه باید کنارش ببافیم، مثل این قسمت که 3 تا پایه داشتیم اینجا هم باید 2 تا دیگه ببافیم، بعد به یه دونه وصل کنیم که این قسمت هم این 3 تا پایه بلند کنار هم رو داشته باشیم. خب من زنجیرم رو زدم. ببینید اولین زنجیره رو که از این قسمت می‌بینید این قلاب رو به این صورت وارد بافتتون کنید، یه پایه بلند از اینجا ببافید، دیگه زنجیره اینجا لازم نیست، یکی دیگه هم دقیق کنارش، این میشه 2 تا. حالا بافت رو به 3 زنجیره وصل میکنید. از این 3 زنجیره نگاه کنید 1 2 3 این زنجیره سوم ما هست. به جای اینکه وسط زنجیره قلابمون رو ببریم این نخ و این نخ رو میگیریم، حالا با پایه بست این قسمت رو به هم اتصال میدیم. ببینید ما از 2 طرف بافت 3 تا پایه کنار هم داریم که این کلاً کفیه کیف ما حساب میشه و گفتم این 3 تا پایه وقتی کنار هم بافته بشه دوختن اون قسمت چرم که از کنار یکی فصل میشه برای ما قطعاً راحت تر میشه. حالا میخوایم رج بعد رو شروع کنیم. ببینید رج بعد تکرار همین پایه ها هست که دقیق روی هم بافته میشن. خب ما شروع بافتمون نگاه کنید ما الان اینجا 1 2 3 تا زنجیره زدیم، 3 تا پایه کنار هم بافتیم. شروع کارمون دوباره با 3 تا زنجیره هست که میشه روی این پایه قرار میگیره. وقتی رج تکمیل شد یکی اینجا میبافیم، یکی اینجا، بعد به این 3 تا وصل به این 3 تا زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست وصل میکنیم که این 3 تا رو دوباره از این قسمت گوشه داشته باشیم. حد فاصله پایه هامون یه دونه زنجیره بوده، پس یه زنجیره اضافه تر میزنیم، یعنی شروع کار با 4 تا زنجیره هست. خب میام اینجا روی این پایه بلندم قلابم رو زیر این 2 تا گندمی میبرم، بعد دوباره بافت پایه بلند رو تکرار میکنم. دوباره یک زنجیره میام روی این پایه بلندم رو تکرار میکنم. ببینید تکرار رج قبل هست. کلا بافت کیف ما به همین صورت. رج اول مهم بوده که حد فاصله پایه ها رو رعایت کنید و 2 قسمت کناره حتما 3 تا پایه کنار هم رو بزنید، 3 تا پایه بلند کنار هم بدون زنجیره. خب یه زنجیره زدم، دوباره میام روی پایه بعدی پایه بلندم رو میبافم به این صورت. این قسمت ها رو بافت میزنم تا برسم دوباره به این 3 تا پایه‌ای که از اینجا دارم. من این قسمت ها رو بافتم رسیدم به این 3 تا پایه. خب اینجا قبل از 3 تا پایه ما زنجیرمون رو داریم، پس زنجیره رو میزنیم، دوباره روی این 3 تا پایه 3 تا پایه میبافیم. دقت کنید که از 2 قسمت کناره ها اون 3 تا پایه‌ای که کنار هم داریم بدون زنجیره بافته میشن. این 1 این 2 و این هم 3. خب این 3 تا که تکمیل شدن حالا میخوایم دوباره این تکرار این قسمت ها رو ببافیم. پس یک زنجیره میزنیم. ببینید این 3 تا پایه بلند روی 3 تا پایه بلند رج قبل بافته شدن. زنجیره رو میزنیم، میایم اینجا روی این پایه بلند دوباره بافته پایه بلند رو تکرار میکنیم. خب این قسمت رو هم ما به این صورت بافت میزنیم، یعنی یک زنجیره یک پایه بلند تا انتهای رج. خب من الان دوباره رسیدم به این 3 تا پایه‌ای که از این قسمت دارم. یک زنجیره میزنم، میام روی 3 تا پایه دوباره 3 تا پایه بلندم رو تکرار میکنم. 1 2 ببینید ما در اصل 2 تا پایه رو باید ببافیم. خب سومی همین 3 تا زنجیره شروع بافت ما هست که میایم روی زنجیره سوم اتصال میدیم. 1 2 3 برای اتصال این نخ
و این نخ رو میگیریم و با پایه بست به این صورت اتصال میدیم. ببینید 3 تا پایه دوباره کنار هم بافته شدن. خب میخوایم رج بعد رو شروع کنیم. دقیق مثل تکرار رج دوم بوده. پس 3 تا زنجیره میزنیم که حکم یک پایه بلند رو برای ما داره. حد فاصله پایه بلند هامون هم 1 زنجیره بوده. پس شروع کار با 4 تا زنجیره است. دوباره میایم روی پایه بلند، بافت پایه بلندمون رو تکرار میکنیم. 1 زنجیره میزنیم، میایم روی پایه بعدی پایه بلند. این قسمت ها رو میبافیم. به اینجا که رسیدیم روی این 3 تا دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، دوباره بافت رو از اینجا شروع میکنیم تا برسیم به این قسمت که الان آموزشش رو دادم. باید به هم وصل کنیم پایه ها رو. این پایه بلند رو میبافیم، زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند رو میبافیم. پایه بلند سوم ما همین زنجیره هستش، این 3 تا زنجیره. میایم روی زنجیره سوم، اینجا این 2 تا نخ رو میگیریم و با پایه بست اتصال میدیم. کل بافت بدنه کیف ما به این صورت هست. ببینید کفی کیف ما به این صورت است. کنار ما 3 تا پایه زدیم کنار هم و به این صورت قسمت دیواره کیفمون از 2 طرف شکل میگیره، بافته میشه. حالا این رو با توجه به زنجیره شروع کارتون به این صورت ببافیم. من مدل رو بافتم و بافت ما به این صورت در میاد. قبل از اینکه ادامه آموزش رو با هم پیش بریم، ممنون میشم ازتون که این پست رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. تعداد رج هایی که من بافتم، یعنی این تعداد پایه های بلند، از قسمت شروع بافت تا انتها 16 رج شده. خب حالا ما میخوایم این قسمت رو که برای بند کیف هست رو جدا کنیم، به صورت رفت و برگشت ببافیم که این 2 قسمت نسبت به اینجا یک کمی بالاتر قرار بگیره. بعد اون تکه چرم رو روی بافتمون وصل کنیم. ببینید از اینجا که ما 3 تا پایه بلند کنار هم داشتیم، از قبلش 1 2 3 4 تا یا 5 تا خونه رو جدا میکنیم، یه مارکر روش قرار میدیم. از این طرف هم به همین صورت این 3 تا پایه‌ای که از اینجا دارین 1 2 3 4 5 برگردیم به سمت عقب، روی پایه پنجم یه مارکر بذاریم. از سمت روبرو هم به همین صورت اینجا ما 3 تا پایه داریم، 1 2 3 4 5 روی پایه پنجم یه مارکر میذاریم و از این طرف هم به همین صورت. ببینید ما 3 تا پایه بلند کنار هم داریم، 1 2 3 4 و 5. اینجا روی پایه پنجم یه دونه مارکر میذاریم. بعد از اینکه این قسمت ها رو مارکر گذاشتیم، اینجا نختون رو قیچی کنید. از داخل بافت نخ رو به این صورت آزاد کنید. خب ما میایم از اینجا که مارکر گذاشتیم کار رو شروع میکنیم. مارکر رو از داخل بافت خارج میکنیم. قلاب رو به این صورت زیر 2 تا گندمی میبریم، نخمون رو جلوی قلاب گیر میدیم و از زیر 2 تا گندمی رد میکنیم. حالا از اینجا شروع میکنیم 3 تا زنجیره میزنیم. بعد از اینکه زنجیره رو زدین، اینجا لازم نیست که دیگه بین این 2 تا پایه 1 زنجیره رو بزنیم. میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند کامل به این صورت میبافیم. حالا اینجا مثل قسمت هایی که بافت زدیم 1 زنجیره میزنیم، روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم، دوباره 1 زنجیره، روی پایه بعدی یه پایه بلند. ببینید این نخ رو مثل من به این صورت بیارینش داخل بافت، 1 زنجیره، روی پایه بعدی دوباره پایه بلندمون رو میبافیم، 1 زنجیره. اینجا ما 3 تا پایه بلند کنار هم داشتیم. شروع میکنیم و 3 تا پایه بلند رو میبافیم، یعنی تکرار رج قبل هست، با این تفاوت که ما از شروع بافت و انتهای بافت 2 تا پایه رو باید یکی کنیم. حالا چون شروع بافت ما با 3 زنجیره بوده، بافت به این صورت میشه. از انتهای بافت 2 تا پایه بلند رو به صورت یکی شده میبافیم. خب این 3 تا پایه بلند رو مثل این قسمت ها کنار هم میبافیم، 1 زنجیره میزنیم، دوباره میایم اینجا یه پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند. این قسمت ها رو میبافیم. این تکرار همینجا هست تا برسیم به این 2 تا پایه آخر، یعنی این پایه‌ای که روش مارکر قرار دادیم و پایه قبلش. الان این قسمت که نخ قطع شده، این نخ اضافه رو همزمان بیارینش توی بافت و با این پایه این رو هم ببافیم.
به این صورت. یک زنجیره، یه دونه پایه بلند، دوباره یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره. الان نگاه کنید رسیدیم به این دوتا پایه. خب اینجا مارکر رو خارج میکنیم، این دوتا پایه بلند رو یکی میکنیم، یعنی اولین پایه بلند رو نیمه میبافیم، یعنی فقط دوتا نخ اول رو میبافیم، دوباره نخ دور قلاب، این پایه رو هم نیمه میبافیم، یعنی دوتا نخ اول رو میبافیم، فقط دوتا نخ اولی که روی قلاب هست. حالا 3 رشته نخ روی قلاب داریم که به صورت همزمان با این نخ اصلیمون این رو یکی میکنیم. این میشه یکی کردن توی قلاب بافی. حالا میخوایم کار رو بچرخونیم، به صورت رفت و برگشت هست بافت ما. پس 3 تا زنجیره میزنیم، 2 3. کار رو به این صورت میچرخونیم. ببینید این دوتا پایه‌ای که یکی شده الان پایه‌اش این 3 تا زنجیر است. میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند کامل شده میبافیم، یک زنجیره میزنیم، روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند، دوباره یک زنجیره، اینجا یه دونه پایه بلند، یک زنجیره. ما از این قسمت 3 تا پایه بلند کنار هم داریم، دوباره این 3 تا رو کنار هم میبافیم، 1 2 و 3. یک زنجیره، یه دونه پایه بلند، یک زنجیره، یه پایه بلند. ببینید از قسمت انتها این دو تا پایه یعنی یک پایه شدن، یکی شدن و این پایه الان باید بیایم این پایه و این رو با هم به صورت همزمان ببافیم، دوباره یکی کنیم. پس زنجیرمون رو میزنیم، این پایه بلند ما هست، این رو به صورت نیمه میبافیم، یعنی دو تا نخ اول رو میبافیم، نخ دور قلاب، این دوتایی که با هم یکی شدن یک پایه حساب میشن. از این قسمت دوباره دوتا پایه اول رو میبافیم. حالا 3 تا نخ روی قلاب داریم که به صورت همزمان این قسمت رو یکی میکنیم. ببینید از این قسمت بالا بافت ما به این صورت میشه. خب در همین اندازه کافیه، یعنی دیگه کاهش نمیدیم. اینجا نخ رو قیچی میکنیم، از داخل بافت آزاد کنین که کارتون شکافته نشه. حالا این طرف رو که میخواین شروع کنید کار رو بچرخونید و از این مارکر شروع کنید. مارکر رو از داخل بافت خارج کنید، نخ رو بیارین توی بافت، دقیق مثل این قسمتی که بافتیم. نخ رو به این صورت بیارین توی بافت، با 3 زنجیره کار رو شروع میکنیم. هیچ اینجا دیگه فاصله با پایه بلند بعدیمون دیگه زنجیره نداریم چون میخوایم پایه هامون یکی بشه. خب 3 زنجیره میایم روی پایه بلند بعدی، یه دونه پایه بلند کامل شده میبافیم، یک زنجیره میزنیم، اینجا یه دونه پایه بلند، دوباره یک زنجیره، اینجا یه پایه بلند، یک زنجیره، یه پایه بلند. این 3 تا پایه بلند کنار هم ثابت هستش، دوباره یک زنجیره، پایه بلند، یک زنجیره، پایه بلند، یک زنجیره، پایه بلند. میرسیم به این 2 تا پایه آخر که باید از اینجا دوباره کار رو کاهش بدیم. خب من این قسمت ها رو میبافم تا برسم به این 2 تا. به این 2 تا پایه که رسیدین مارکر رو خارج کنین. ببینید این اولین پایه بلند ما هست، به صورت نیمه میبافیم، یعنی فقط 2 تا نخ اولی که روی قلاب داریم رو یکی میکنیم، 2 تای دیگه روی قلاب میمونه. دوباره این پایه بعدی ما هست، 2 تا نخ اول رو میبافیم. حالا اینجا 3 تا نخ روی قلاب داریم که به صورت همزمان بافت رو یکی میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 3. کار رو میچرخونیم، میایم روی این پایه بلندمون رو دوباره میبافیم، یک زنجیره میزنیم، دوباره روی این پایه یه دونه. ببینید تکرار قسمت ها هست که دوباره میبافیم، اینجا یه دونه، یک زنجیره، 3 تا کنار هم، همه اینا رو میبافیم تا برسیم به 2 تا پایه آخر. 2 تا پایه آخر ما که نکنید این 2 تا پایه‌ای که الان کنار هم میبینین
در اصل یک پایه حساب میشن چون یکی شدن و این پایه، یعنی این 2 تا پایه آخر در اصل شما 3 تا پایه میبینید ولی ما 2 تا پایه داریم. میایم تو قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به این 3 تا پایه آخر که دوباره باید کار رو از این قسمت کاهش بدیم. به این پایه ها که رسیدیم، این پایه اول ما هست، این رو میبافیم، یعنی 2 تا نخ اول رو میبافیم که نیمه بافته بشه. این 2 تا پایه که از اینجا میبینید در اصل یک پایه حساب میشه. از این قسمت بالا این 2 تا نخ رو میگیریم و 2 تا نخ اول که روی قلاب میبینیم رو یکی میکنیم و در انتها 3 تا نخ روی قلاب رو به این صورت یکی میکنیم. ببینید بافت ما به این صورت میشه. این قسمت برای بند کیفمون هست. حالا ما از دور تا دور میخوایم بافت پایه کوتاه ببافیم. به این قسمت که رسیدین دیگه نختون رو قطع نکنید. میتونید یک زنجیره بزنید، کار رو بچرخونید. اینجا اولین پایه ما هست، روش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. از این قسمت ما یه دونه زنجیره داشتیم، از زیر زنجیره ها یه دونه پایه کوتاه میبافیم، دوباره پایه بلند داریم روش پایه کوتاه میبافیم. از این قسمت زنجیره ها از زیر زنجیره پایه کوتاه میبافیم. به این صورت ما بافت میزنیم. خب به این 3 تا هم رسیدیم، روی هر کدوم یه دونه پایه کوتاه. از این قسمت زنجیره ها از زیر زنجیره ها یه دونه پایه کوتاه، از پایه بلند ها باید از اینجا پایه بگیریم و پایه کوتاه ببافیم. این قسمت ها رو میبافیم تا اینجا. به قسمت انتها که رسیدیم، روی این پایه یه دونه بافت میزنیم. از این زنجیره ها از روی اولین زنجیره به این صورت پایه میگیریم و میبافیم. از روی دومی، اگر سخته براتون میتونید از زیر زنجیره ها بافت بزنید. یه دونه هم از این قسمت. میرسیم به پایه بلند ها که از زیرش پایه میگیریم، نخ میگیریم، به صورت پایه کوتاه میبافیم. 2 تا پایه ببافیم کافیه. اگر 3 تا ببافیم کارتون چین میخوره. اینجا یه دونه پایه از اینجا میبافیم. ببینید الان رسیدیم دوباره به این فضاهای تک زنجیره‌ای پایه بلند. از این زنجیره ها از قسمت زیر زنجیره پایه کوتاه میبافیم. پایه بلند ها هم از روی پایه بلند ها. خب ببینید زمانی که پایه کوتاه میبافیم کارمون خیلی تمیزتر میشه. میبینید دقیق حالت اوریب و کجی که ما از این قسمت ها پایه کاهش میدادیم رو هم بافتمون به خودش گرفته. خب این قسمت ها رو ما میبافیم. این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم دوباره به اینجا. اینجا رو ببینید من پایه کوتاه بافتم، رسیدم به این قسمت. میام یه دونه پایه از اینجا میبافم، یکی از بالاتر، یه دونه از اینجا، دوباره به این پایه رسیدم، یه دونه میبافم. چون ما نخ رو قطع کردیم این نخ رو بکشین که کار شکافته نشه. حالا یه دونه نگاه کنید، میام از اینجا که پایه داریم یعنی نخ رو قطع کردیم، قلاب رو به این صورت میبرم توی بافت و یه دونه هم از اینجا میبافم. خب حالا شروع میکنم دوباره از این قسمت پایه هام رو میبافم. اینجا اولین پایه ما پایه بلند هست. این نخ که قطع شده رو به این صورت بیارین توی بافت. یه دونه پایه کوتاه از اینجا، زنجیره داریم، از زیر زنجیره یه پایه کوتاه، روی پایه بلند یه دونه پایه کوتاه، از این زنجیره ها یه دونه پایه کوتاه. این کار باعث میشه که بافت ما تمیزتر بشه. ببینید چقدر قشنگ‌تر شده و توی زیبایی کار هم تاثیر داره. پس ما از این قسمت ها پایه گرفتیم و بافتیم. اینجاها رو کامل میبافیم. این قسمت پشت هم به همین صورت، اینجاها به همین صورت، این یک تکه هم به همین صورت تا برسیم به اینجا که سر رجمون هست. به سر رج که رسیدیم برای شروع کار ما یه زنجیره داشتیم. قلاب رو زیر این 2 تا پایه زنجیرمون میبریم، نخ رو از اینجا رد میکنیم. حالا نخ اول از داخل نخ دوم به این صورت باید رد بشه و کار ما از این قسمت اتصال میخوره. خب دوباره نخ رو قیچی کنیم، از داخل بافت آزاد کنید، از داخل همین پایه از سمت زیر قلاب رو وارد بافت کنید، نخ رو بکشین به سمت داخل کیف و با یه قلاب کوچیک‌تر نخ رو از لابلای این خونه ها باید رد کنید
سر نخ رو به این صورت باز کنید، گره بزنید و اضافه های نختون رو قیچی کنید. خب حالا کار ما تکمیل شده. ما باید بافتمون رو اتو بزنیم. ببینید برای اتو زدن این قسمت پایین رو به این صورت ابتدا صاف کنیم با دست و قسمت ها رو کامل اتو بزنید. حواستون به قسمت کناره ها باشه. این 3 تا پایه ما باید از سمت کناره قرار بگیره. اول با دست این کارا رو انجام بدید، بعد بافتتون رو اتو بزنید. کامل اینجا رو اتو بزنید و همینطور این قسمت بالا که الان ما بافتیم و اضافه کردیم باید دو طرف کاملا روی هم قرار بگیره و کار ما اتو بخوره. نحوه اتو کشی هم توی کانال هست، من براتون الان لینکش رو بالای صفحه میذارم، میتونین ببینین و از اونجا قسمت بافت رو انجام بدین. بعد از اینکه کار اتو کشی رو انجام دادیم باید این قسمت چرم رو به دو طرف کناره کیفمون وصل کنیم. ببینید اینا جای دوخت دارن و به راحتی روی کار وصل میشن. از این قسمت پایین که ما 3 تا پایه کنار هم داشتیم، چرم رو هم باید از اینجا روی بافت قرار بدیم به این صورت. ببینید ما 3 تا پایه بلند داریم. پایه اول رو برای این طرف دوخت در نظر میگیریم، پایه سوم رو برای این طرف. خب حالا برای دوختن نگاه کنید اینجا پایه اول ما هست. نخ رافیا رو داخل یک سوزن میکشیم از این قسمت. اینجا ابتدا کار رو فیکس میکنیم نخ رو. خب حالا بافت چرممون رو روی این قسمت از بافت قرار میدیم. اینجا ببینید اولین پایه ما هست. نخ اینجا فیکس شده. پس میایم روی اولین سوراخ به این صورت. خب میایم یه خونه جلوتر و همزمان با اولین پایه بلند از اینجا نخ میگیریم و به هم دیگه این دو قسمت رو میدوزیم. حالا از بافتمون سوزن رو رد میکنیم و همزمان از داخل سوراخ چرم برمیگردیم دوباره به خونه اولمون به این صورت. ببینید به هم دوخته میشه. خب ما این قسمت ها رو میدوزیم تا این قسمت بالا تا اینجا نخ رو کات میکنیم و از این طرف دوباره شروع میکنیم. اینجا رو که میخواین شروع کنید از اینجا باید بدوزین، یعنی دوباره از داخل این خونه سوزن رو رد میکنید. این قسمت ها رو ابتدا میدوزین به این قسمت پایین تا اینجا که کار رو برسونیم به این 3 تا پایه بلندی که دارین روی پایه سوم و دوباره از اینجا شروع میکنیم به دوختن تا قسمت بالا. طرف دیگر رو هم دقیق به همین صورت چرم رو روی بافت قرار میدین. 3 تا پایه داریم دیگه. گفتیم پایه اول مربوط به این طرف چرم هست، پایه سوم مربوط به این طرف و این قسمت رو هم روی کیفمون میدوزیم. خب من دو طرف چرم رو به کیفم دوختم. ببینید به این صورت میشه و چون بافت ما حالت تور بافت داره شل میشه، ولی این چرم ایستایی لازم رو به کیفمون هم میده و جدا از اینکه کار رو قشنگ میکنه ایستایی هم به کیفمون میده. حالا برای این قسمت که درب کیفمون هست ما باید از مگنت استفاده کنیم. ببینید برای مگنت من یک تیکه مگنت رو یک تیکه بافت رو آماده کردم. مگنت هم رو روی بافت وصل کردم که باید حلقه جادویی بزنیم و داخل حلقه رو با 10 تا پایه کوتاه پر کنیم، 2 تا ببافیم، به هم وصل کنیم و در نهایت این بافت رو به داخل کیفمون وصل کنیم. حالا برای بافت حلقه جادویی و این قسمت بافت که حالا برای مگنت می‌خوایم استفاده کنیم، ببینید برای حلقه جادویی ما 2 تا انگشت رو به هم دیگه میچسبونیم به این صورت. نخ رو دور انگشت میچسبونیم، وصل میکنیم. این نخ رو بلندتر در نظر بگیرید و از سمت پشت با کمک این انگشت نخ رو نگه دارید. حالا قلاب رو از زیر اولین رشته نخ عبور بدین. نخ دوم رو از اینجا رد کنین و اینجا یه دونه پایه ببافین که بافت شکل بگیره و سفت بشه. این میشه حلقه ابتدایی ما. حالا داخل حلقه رو با 10 تا
پایه کوتاه پر میکنیم. چون مگنت من کوچیک هست، من 10 تا پایه میبافم و یک رج میبافم. اما اگر مگنت شما نسبت به خب مگنت من بزرگتره، شما به جای 10 تا پایه میتونید 6 تا یا 7 تا پایه داخل حلقه بافت بزنید و رج بعد رو هم اضافه کنید. رج بعد هم اضافه کردنش به این صورتی که روی هر پایه 2 تا بافت بزنید که بافتتون 2 برابر بشه. اگر 6 تا پایه زدین میشه 12 تا، اگر 7 تا زدین میشه 14 تا. این برای مگنت سایز دیگه بزرگتر از این اندازه که من دارم استفاده میکنم کافیه. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا پایه من داخل حلقه‌ام زدم. حالا این نخ رو باید بکشیم که حلقمون بسته بشه. ببینید این نخ رو یواش تا چند مرحله بکشید که حلقتون بسته تر بشه و این بافت شکل بگیره. حالا ما میایم روی اولین پایه‌مون که اینجا هست، قلاب رو زیر این 2 تا گندمی میبریم، نخ رو از اینجا عبور میدیم. حالا نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه، یعنی پایه بست زدیم. حالا اینجا نخ رو قیچی میکنیم کلا. از داخل بافت این رو آزاد کنید، این نخ رو بیاین یه خونه جلوتر، اینجا میشه. قلاب رو زیر 2 تا گندمیا ببرین، این نخ رو حالا رد کنید به سمت زیر بافتتون که هم کارتون تمیز بشه و هم کاملا این گردی شکل بگیره. حالا از سمت زیر این 2 تا نخ رو به هم گره بزنید به این صورت و اضافهش رو قیچی کنید. شما از این بافت باید 2 تا تیکه ببافید. خب بعد از اینکه 2 تا قسمت رو بافتین، ببینید مگنت رو بیارین داخل این قسمت از بافت. این مگنت من الان نگاه کنید 2 تا پایه داره. اگر مگنت دوختنی هم استفاده میکنید فرقی نمیکنه. مگنت دوختنی رو روی این قسمت ابتدا بدوزین، بعد این 2 طرف رو به هم وصل کنید. اگر مگنتتون مثل مگنت من هست، یعنی از قسمت پشت بست میخوره، این 2 تا پایه رو یک کمی به هم نزدیکتر کنید. از داخل سوراخ این حلقه‌ای که ما بافتیم، سوراخی الان اینجا ما روی بافت داریم. پایه ها رو به سمت بیرون، یعنی این قسمت برگردونید. حالا اینجا نگاه کنید یه دونه بست داره. بست رو روی 2 طرف قرار میدین به این صورت. حالا با کمک پیشگوشتی یا یه وسیله این پایه ها رو باید برگردونین روی این قسمت های بست. من بستم رو و این قسمت مگنتم رو وصل کردم روی بافت. حالا نگاه کنید 2 تا تیکه گفتم باید ببافید. این 2 قسمت رو به این حالت روی هم قرار بدین و با کمک نخ و سوزن این 2 قسمت بافت رو باید به هم بدوزین. خب این قسمت ها رو ما میدوزیم و در نهایت هم این رو به داخل کیفمون وصل میکنیم. ببینید اینا مگنت هایی هستش که آماده شده و ما باید به داخل کیف این رو بدوزیم. قسمت وسط بافت رو باید پیدا کنیم و قسمت رو داخل بافت قرار میدیم به این صورت و شروع میکنین این قسمت ها رو میدوزیم. حالا اینجا ما پایه بلند داریم، یک رشته نخ از پایه بلندمون میگیریم و به این صورت مگنت رو هم وصل میکنیم. طرف دیگه هم به همین صورت دقیق باید روبروی این قسمت قرار بگیره و دوخته بشه روی کیفمون. در نهایت هم این دو قسمت به هم وصل میشن که درب کیفمون بسته بشه. بعد از اینکه مگنت رو ما وصل کردیم، حالا باید مارک تزئینی که داریم رو وصل کنیم. ببینید این مارک تزئینی از این قسمت ها جای پیچ داره. من امتحان کردم نمیشه روی بافت پیچ کرد، چون بافت ما حالت تور بافت داره، پایه بلنده و این جای پیچش هم کوتاهه، کوچیکه، یعنی پیچ ها. امتحان کردم نشد. پس میام جاش رو مشخص میکنم و با کمک چسب این رو روی بافتم وصل میکنم. این خیلی مهمه، خیلی با دقت این کار رو انجام بدین. ببینید الان جاش رو که مشخص میکنیم، نه خیلی سمت بالا باشه نه خیلی سمت پایین. الان این قسمت باید اینجا وصل شه. خب من این رو با دستم نگه میدارم به این حالت از سمت داخل. ببینید اینجا داخل کیف ما هست. این قسمت شیار داره، این مارک تزئینی ما اینجا قسمت شیار داره. خب من اینجا یک کوچولو
چسب میریزم. از این چسبای 1 2 3 که بهش میگم، یک کوچولو داخل شیار چسب میریزم. بعد بافتم رو روی چسبم وصل میکنم. خیلی با دقت این کار رو انجام بدین که کیفتون چسبی نشه و زحماتتون هدر نره. خب الان نکنید این چسب رفت داخل شیار. حالا به کمک یه پیشگوشتی بافت رو برمیگردونم به داخل شیار، یه قسمت رو، و صبر میکنم که این سفت بشه. با دست نگه میدارم یا با همین پیشگوشتی نگه میدارم که این قسمت ها سفت بشه. یه کمی که سفت شد، از اون اسپری که داره یه کوچولو از این قسمت میزنم، چون نخم کاغذیه نباید حالا زیاد بهش اسپری بزنم. هم یه قسمت رو میزنم که این کاملا فیکس بشه روش. خب الان یه قسمت سفت شده. من از این قسمت، این شیاری که اینجا هست، دوباره داخلش یه کمی چسب ریختم. حالا بافتم رو، یه قسمت کوچولو از بافتم رو میارم داخل شیار، همون جایی که چسب ریختم داخلش. با کمک پیشگوشتی مواظب باشین که دستتونم چسبی نشه. یک کوچولو بافت رو فشار بدین به داخل شیار، این رو نگه داره. یک کوچولو که خودش رو گرفت، دوباره بهش اسپری بزنین. اسپری که بزنین کاملا سفت میشه. خب ببینید من این دو قسمت رو که چسب زدم اینجا فیکس شده. میمونه این دو قسمت، یکی اینجا یکی اینجا. دوباره از سمت داخل میکنید جاش رو مشخص کنین. حتما از سمت داخل چسب بریزین. ببینید یک کوچولو شیار رو به این حالت آزاد کنین از داخل بافت. بعد که چسب زدین بافتتون رو بیارین روش، با کمک پیشگوشتی نگه دارین. بعد اون اسپری چسب رو بزنین که سفت بشه. حالا یه خورده فیلم گرفتن این قسمت سخته، ولی روش انجام دادنش به همین صورته. بعد هم یک تیکه رو این کار رو انجام بدین که مارکتون هم روی بافتتون کاملا فیکس بشه. این هم تکمیل شده یه کیف ما هست. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید. کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید و حتما این نمونه رو ببافید. جزو پرفروش‌ترین کارها هست و منتظر نمونه بافت‌های قشنگتون هستم.